I'm just okay. I just caught a vibe, I feel it. Tell me, I'm just okay. Caught a vibe, I feel it. سلام دوستان، خوش اومدید به این ویدیو. امروز با هم آموزش اون ویدیو شورتی که آپلود کردم چند روز پیش میذاریم. استقبالتون ازش خوب بود، گفتم آموزشش هم بذارم و سوالایی که راجع به ادیتش و پیدا کردن و ویدیو خامه و اینا پرسیدید توی کامنتارم همه رو جواب میدیم به این آموزش. فقط قبل از این که بریم سراغ ویدیو حتما تو چنل تلگرام جوین بشید که برنامه و همین ویدیوها رو همه اون ریسورس هایی که برای هر آموزش استفاده میکنیم اونجا میذاریم و حتما چنل هم سابسکرایب کنید. بریم سراغ آموزش. خب بچه ها، من مدیامو سعی میکنم 2 ویدیویی که اینجا دارم شبیه به من ماشینایی که توشن. ببینید ماشین مشکی BMWست و اون یکی ویدیویی هم که میخوام باش قاطی بکنم همون مدلیه. حالا شما میتونید با ماشینای مختلفی تست بکنید، مشکلی نداره، ولی خب من اینجوری میخوام. باید الان بینشون کاتایی که زده شده رو خودمون دستی کات بزنیم. برای همین من کات که میزنم، بعد از این کات میزنم یه ذره هم از آخرش میبرم، چون ممکنه از آخرش توی فیلم های کات بعدی باشه، اینجوری تمیزتر در میاد. و اون یکی ویدیو من ایمپورت میکنم و شروع میکنم به کات زدن همشون که کامل مچ بشن. بعد از اینکه کاتامو زدم باید موزیکمو اد کنم. من موزیکمو از روی ویدیوی دیگه انتخاب میکنم، از همون ویدیو اکسپورت میگیره، در واقع اکسترکت میگیره موزیکش رو و میتونم استفادهش میکنم. اینجا حالت اتومات میتونید به موزیکتون بنچمارک بدید، این اد بیت ها رو بزنید، مارکر ها رو بزنید، ولی خب بهتره که دستی اضافه بکنید. ببینید مقدم که فکر میکنید سخت نیست. اول به صورت شنوایی گوش بدید ببینم کجا کیک و بیس و اون سرضربا هستن. بعدش وقتی میفهمید کجا شنیدید همزمان چشمی هم نگاه بکنید از توی ویو موزیکتون، میبینید که اون جایی که پریده رو میتونید خودتون بفهمید دیگه، بین اون جایی هست که یهو پریده ویو بالا، ولی اگه گوش بدید میفهمید حتی شکلش چه شکلیه. خب یه شکل خاص داره میپر بالا دیگه، راحت تر پیداش میکنید با چشم که بتونید همه این موزیک رو راحت تر و سریع تر بزنید. نه خود همش گوش بدید، هد بزنید، دونه دونه اضافه بکنید، اینجوری راحت تر. و بعدش میریم سراغ این که سرعت مدیاها و فایل خاممون و اون فیلم ماشینمون که حرکتی هست و دوربین داره نهش نزدیک میشه یا دور میشه رو تطبیق بدیم با اون مارکرهایی که زدیم. خب من الان الگویی که استفاده کردم توجه بکنید توی تایملاینم، هر بار که یه مدیا رو میذارم یه ریورس هم میذارم جلوش که همون حرکتی که داره طی میکنه رو برگرده که حس واقعی تر بهش بده. بعد بین 2 موزیک 2 کیک میذارمش، یعنی یک کیک میزنه یکی دیگه هم میزنه دیگه تموم میشه مدیای من. این الگو رو استفاده کردم. شما میتونید یه الگوی این مدلی داشته باشید که روی هر کیکی که میزنه سکانستون کات بخوره یا روی هر 2 که میزنه سکانستون کات بخوره. و بعد از اینکه اینو رعایت کردیم دیگه بقیه‌شون هم به همین شکل دونه دونه با منحنی‌های متفاوتی مچ میکنیم. شما باید با چشمتون این منحنی‌ها رو تنظیم بکنید. اگر یه مدیای دیگه انتخاب بکنید خب منحنیاش کاملا متفاوته، حتی به اون موزیکی هم که گذاشتید این منحنی‌ها مرتبط، خب زمان بندیشو بر اساس اون موزیک دارید تنظیم میکنید. ولی اگر این ویدیو رو میخواید دوباره روش تمرین بکنید من توی چنل میذارمش، دقیقاً همین منحنیایی که من اینجا میذارم و با اسکرین شات بزنید این حرکت رو بهتون میده. حتی اگر یه ویدیو باشه که شبیه همینه که اکثر مدیاهای یعنی فیلم خامایی که از ماشینا هست همینجوری یه دوربینه داره از زوایای مختلف حرکت میکنه و بهش
زاویه حرکتی میده، با همین منحنی تست بکنید، خب همین حرکت ها رو بهتون میده. ولی خب از نظر من میتونید با ذره دستکاری کردنش یه شکل دیگه بهشون بدید، از خلاقیت خودتون هم استفاده بکنید کمی. و من دونه دونه اسکرین شات ها رو براتون میذارم از هر منحنی که بتونید همون رو بذارید روش. ولی اینجا فقط داریم فیلم ها رو سرعتشون مچ میکنید که سرعتشون روی موزیک جا به جا بشه. این خیلی عامل مهمی توی این ادیت. بعد از اینکه اینا رو مچ کردیم، تازه میتونیم بریم سراغ ساختن اون ترانزیشن ها و جا به جا شدن اون لوگوها و چراغا و اینا رو. برای اونایی که ریورس میکنید، مثلا یه صحنه رو سرعتش رو تنظیم میکنید، بعد میخواید برای پلان بعدی دوباره همون رو ریورسش بکنیم، حرکتی که توی پلان اول، یعنی همون سکانس اول که کات زدیم انجام دادیم. همونطور که شما فیلم رو برعکس میکنید، منحنی که استفاده کردید برای سرعتش هم برعکس بکنید. شما باید خودتون دستی اینو برگردونید. توی الایت موشن برای برگردوندن این منحنی‌ها یه دکمه جدا گذاشتن، خودتون میتونید ریورسش بکنید، حتی منحنیتون هم. برای همین میگم اون برنامه خیلی حرفه‌ای تره. ولی توی کپکات دیگه دونه دونه باید خودتون این کارو بکنید. و ببینید الان من دارم چی کار میکنم. مستقیما دارم اون ور نگاه میکنم، هرچی اون ور زده بودم و این ور پیست کردم، خودم دوباره گذاشتم، بعد اون وریا رو پاک کردم، دقیقاً انگار برعکسش کردم. اینجوری باعث میشه که ساختار فیلمتون همون جوری که ساختیتش طی بشه. خب بریم سراغ بخش اصلی، افکت و ترانزیشن. اینو یک دوپلیکیت میگیرم و ماسک میکنم اون لوگو رو. لازم نیست ببرمش، با ماسکینگ در میارم کارو. میتونید اگه با دستتون نمیکشه، خب قطعا نمیکشه، از قسمت بیسیکا هم ترانسفورم میتونید تنظیم بکنید به صورت دستی، اون پایین هم ماسکو میتونید تنظیم بکنید. بعدش به صورت دستی باید ترک بکنید و روی لوگو نگهش دارید تا ادامه فیلمو بتونید برید. اون بخش بادی چیزم در بیارید. چجوری میتونید در بیارید؟ برید توی بخش ماسکینگ لایه دومتون که دوپلیکیت پایینیه، بعد بزنید اینورت، یعنی برعکس کردن، و به جای اینکه اون لوگو رو ماسک بکنه، لوگو رو ماسک نمیکنه، اطرافش رو ماسک میکنه. و بعد از اینکه این دوتا رو از هم جدا کردید، دوتا لایه جدا میذاریدش رو اون لایه‌ای که تصویر خودش هست، نگهش میدارید، یه ذره هم ادامهش میدید به لایه بعدی که میخواد بمونه و ازش جدا بشه، و اونجا رو از هم کی فریم میدید. لوگو رو از زیر بدنه میکشید به سمت راست، چپ، بالا، هر جایی که دوست دارید، و این یکی رو هم زوم میکنید، این بادیشو، که از توی اون سوراخ رد بشه. و با یه منحنی هم به صورت کاستوم بین این منحنی‌های آماده خودتون تست بکنید، ببینم کدومش بیشتر به درد تصویرتون میخوره و اضافه بکنید. بریم سراغ ترانزیشن بعدی. بچه‌ها ترانزیشن بعدی من دوپلیکیت میگیرم از همون ویدیو، بعد این دوپلیکیت همو کات اوت میکنم با خود کپکات. ببینید خوبم در آورد، البته آینه بغلش رو نیاوردم. من میرم دوباره حالا به صورت دستی فکر کنم باید اضافهش بکنم. یه ذره براشو سایزشو کم میکنم که بتونم اون یه ذره رو رنگ بزنم. و ببینید الان تو پیکسارت بودیم یا تو الایت موشن بودیم، این همه دردسر نمیکشیدیم که اینو اینجوری درست بکنیم، خیلی راحت تر در میومد. فرست فریم صحنه بعدی باشه که در از همین ماشین است مچ بشه. ببینید میارمش توی پلان قبلیش که وقتی پلان بعدی شروع میشه همین کاتوتی که آوردم همون ماشین است، و
از همین انیمیشن استفاده میکنم. من دوباره یه دوپلیکیت میگیرم، این یکی رو کاتوتش رو غیر فعال میکنم. ببینید من بک‌گراندش رو میخوام، این یکی رو میخوام همزمان که این ماشین میاد اون بک‌گراندی هم که داره رو به صورت ماسک، نه اینکه کامل معلوم باشه، بیارمش توی تصویر و انیمیت دار نشونش بدم. با استفاده از کی فریم اول و آخر لایه این قضیه رو تنظیم میکنم. میتونید برید توی قسمت بیسیکا و ترانسفورماشو بهش چیز بدید، کی فریم بدید. ببینید من الان دارم میچرخونمش و روتیت بهش میدم. توی قسمت بیسیک میتونید اینو مچ بکنید و یه منحنی هم بهش بدید که شکل و نوسان حرکتش دست خودتون باشه. ببینید الان چجوری در اومد. و بین اوورلیام بندازیدش زیر لایه ماشینی که بک‌گراندش رو پاک کردید. بین اوورلی ها این بک‌گراندتون دیگه بک‌گراند، خب نباید بالای ماشینه باشه، باید بره زیر ماشین. و یه انیمیشن هم به اون یکی بدید که کلا انیمیشن دار باشه هر دوتاش. این یکی رو اسکرین شات بگیریم ازش، من اینو بدم بالا معلوم نباشه که دیگه درد سر این برنامه مزخرف کپکات نداشته باشی. بریم تو پیکسارت و من با استفاده از آپشن ریموو ماشین رو پاک میکنم کلا. خب و اون سایش هم پاک کنید که معلوم نباشه. ببینید این به نسبت اینکه کلا چند صدم ثانیه قرار نمایش داده بشه تصویر خیلی خوبی کلون بهمون داد پیکسارت. ما هیچ وقت نمیتونستیم چنین کاری با کپکات بکنیم و من البته بک‌گراند اون ماشینه رو هم پاک نکردم هنوز. و این تصویر خامه که بدون ماشینه رو من میذارم اینجا به صورت اوورلی، ماسکش میکنم که به صورت ماسک معلوم بشه، همینجوری یهویی نیاد بگه سلام. و با ماسک کی فریم دار ببینید به صورت دایره باز میشه. کی فریم اولی ماسک داره و اینجوری دایره رو باز میکنیم تا کی فریم آخر لایه. حالا میرم بک‌گراند ماشینه رو ریموو میکنم و به صورت PNG بچه‌ها سیوش بکنید که بک‌گراند نداشته باشه. اگه به صورت JPG سیو بکنید بک‌گراندش مشکی میشه، نه اینکه بک‌گراند نداره. و این ماشینه رو من باید برسونم به اون نقطه‌ای که توی پلان بعدی میرسه. ببینید وقت این راز این کاتا همینی که سایزی و لوکیشنی به دقیقاً بندازیش همون جایی که در واقع تو اون ویدیو قرار باشه. برای همین من کی فریم اولمو خیلی کوچیک میکنم میندازم میره یه ور دیگه، ولی کی فریم آخرم که میخواد به شروع پلان بعدی منتهی بشه باید دقیقاً همون جایی باشه که ویدیوی اصلی من اون ماشین هست. ببین اینجوری کاتمون تمیز در میاد. بعد از اون میتونیم همون ماشینی که گذاشتیم بدون بک‌گراند دوباره وارد بکنیم، ایمپورت بکنیم و بندازیم دوباره رو همون ماشین همون نقطه و در طی گذشت اون لایه‌مون با کی فریم بندازیمش بالاتر و یه روتیت هم بهش بدیم که یه افکت مثلا جلوه ویژه درست بکنیم باهاشو. با استفاده از کی فریم ها هی بالا و پایین اومدنشون رو باید کنترل بکنیم بچه‌ها. این کی فریم ها هم که دارن تحرک میدن با آبجکت های ما. اگر زیاد نمیدونید کی فریم چیه، من توی آموزش های الایت موشن و حتی کپکات های قبلیم خیلی راجع به اینا توضیح دادم. آموزش های الایت موشن رو مخصوصا ببینید خیلی دیگه حرفه‌ای میشید توی همین کپکات، چون برنامه پیچیده تریه نسبت به کپکات و تمام این چیزایی که میبینید الان خیلی پیچیده است. مثلا این منحنی و این کی فریم ها برای برنامه الایت موشن یه چیز سطحی تریه. برای اینکه ترانزیشن بعدیمون رو در بیاریم دوباره من میرم کات میکنم اون بک‌گراند ماشینه رو توی اون یکی پلان. این یکی هم دقیقاً مثل همون کات کی فریم اولیمون اصلا اهمیتی نداره، بندازیدش یه ور دیگه هر جایی دوست دارید، ولی کی فریم آخر لایه که منتهی میشه به پلان بعدی باید دقیقاً همون نقطه قرار بگیره که شروع میشه پلانمون. برای اینکه این چراغ رو در بیاریم خودم رو درگیری کپکات نمی کنم هیچ وقت. پیکسارت هم چون با نقاشی کردن میخواد در بیاریم، من نقاشی هیچ وقت صاف نیست نمیتونم درش بیارم. میریم توی الایت موشن و با استفاده از دایره و این
زوزنقه و این نمیدونم اسم این شکل حقیقتا چیه، شبیه مستطیله ولی همزمان گوشهاش دایره است، میتونیم درش بیاریم. و شاید بگید چجوری میتونی درش بیاری؟ تو که نمیتونی هیچ وقت اینو اندازه چراغ بکنی، چون قرار نیست اینو اندازه چراغ بکنیم. 2 تا ازش میسازیم، یه گوشه چراغ رو با اون مچ میکنیم و این یکی رو هم 2 تاشو با هم نگه میداریم و اسم 2 تاش میشه چی؟ گروپشون میکنیم 2 تاشو و بعدش گروپ رو ماسک میکنیم روش که بتونیم اون تیکه چراغ فقط کات بدیم. و بعد از اینکه کات دادیم بک‌گراندش هم ترانسپرنت باید انتخاب بکنیم توی لایت موشن که بک‌گراندمون مشکی یا سبز یا هر رنگی نباشه. الان ببینید من نتونستم اینو ست بکنم روی فرست فریم. چرا؟ چون اون اسکرین شاتی که گرفته بودم برای آخر اون زاویه دوربین بود و اولش خب یه جای دیگه از زاویه دوربین. ببینید برای اینکه مچ در بیاد من از آپشن آخری ترانسفورم استفاده میکنم که میتونید اشکالو بندازید روی هم. ببینید اون آپشن آخری به جز بزرگ کردن و زوم کردن و جابجا کردن و دور زدنه، یه چیز دیگه هم میکنه، یه حالت 3 بعدی رو داره چنج میکنه. و من بعد از اینکه ماسکش میکنم هم میتونم هی برم تو اون لایه ماسک ببینم کجا رو دارم ماسک میکنم و هی بیام اصلاحش بکنم و بک‌گراندش رو ترانسپرنت میکنم بازم که بک‌گراند نداشته باشه. من چراغ خروجی میگیرم هم قسمت بادی رو خروجی میگیرم که اون ورژن بادی بدون چراغ هم داشته باشم. الان برای اینکه دوباره دقیقاً این بادین باید بره همون جایی که پلان بعدی شروع میشه این ماشین هست و چراغش کجاست. ببینید الان من بک‌گراندم مچ نبود باش. چرا؟ چون بک‌گراندم رو پی ان جی نگرفته بودم، توی پیکسارت و جی پی جی بود، بک‌گراند مشکی بود. و الان چراغ وقتی بره همون نقطه‌ای که پلان بعدی شروع میشه ببینید دیگه سینک تره ویدیوم. چراغ بهش یه انیمیشن میدم، بادی رو هم بهش یه انیمیشن میدم، ولی دوتاشون میرسن به یه نقطه در نهایت. این مهمه. برای خروجی همونطور که قبلا ما لاست فریم در واقع صحنه آخرمون رو گرفتیم بعد خواستیم بذاریم رو اول نشد، الان میذاریم روی آخر که خودش هست و باید سینک بکنیم این چراغ کجا باشه. ببینید چون ترکینگ نداره من خودم با کی فریم این کارو میکنم و حالا برای خروجش دیگه میندازیم بره یه گوشه دیگه. ببینید من یه ذره ادامش میدم تا پلان بعدی که توی پلان بعدی هم باشه اون زیر چراغه اون آسمون آبی بیاد بیرون، نه اینکه پلان خودش بیاد بیرون چراغ بیاد بیرون، نه. و اون بادی رو هم زوم میکنم که از تو سوراخ بادیه بیایم بیرون و پلان بعدی رو ببینیم. و من این لوگوی BMW رو قبلا بریده بودم، خب الان دوباره همون رو دوپلیکیت میکنم، ولی خب چون جابجا میشن میارم و با کی فریم میذارم رو اون جایی که هستن توی بادیه و دقیقا همون حرکتی که برای چراغ زدم هم برای این انجام میدم. لوگو رو میندازم یه بر دیگه بره پیکارش با یه منحنی خوب و از تو بادی و اون سوراخی که درست کردم پلان بعدی رو در میاریم. خب این فریم آخرمونم اسپیدشو ریورس میکنیم، این منحنیشو که خوب در بیاد. همین چیزی نمیمونه. مرسی که ویدیو رو تا اینجا دیدید، امیدوارم براتون مفید واقع شده باشه و اگر ویدیو رو دوست داشتید و دوست دارید بازم ادیت ماشینی و کپکات و اینا براتون بذارم با این ترانزیشن ها، حتما ویدیو رو لایک بکنید. توی کامنت ها سوالی داشتید یا درخواستی برام بنویسید. تا ویدیوی بعد ارادتمند.
میکنم.